خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و پاک و بی‌نیاز درس ما را آغاز میکنیم. به ادامه گذشته از بخش کویک بوک. در این بخش ما میریم بالای منیوی کاستومر. در این قسمت بخش کاستومر سنتر است. وقتی بالای از شما کلیک میکنین تمام مشتری های شما را در اینجا چی کار میکنن؟ لیست میکنن. دیگه در این بخش شما ببینید که ما یک مشتری داریم به نام نسیم خان است. در اینجا حال خو یک تاست، یک وقت میشه 100 تا میباشه، 200 تا 500 تا مشتری میباشه. باز از اینجا نظر به نامش را پیدا کردن میتونین. یا اگر خواستین از چی باشه، یا اینجا چی است، اگر آمده گفتین all customers هم گیش میایه. activate customers که بود مشتری هایی که فعال می باشه او را بر شما چی کار میکنه میاره. و اینجا هم گفته open balance یا مثلا کسایی که اینوایس چی کار دادگی است اینو بر می شکل چی میکنه بر شما میاره. دیگه این قسمت میم بالا کاستومر از او پایینتر بخشی create estimates است. create estimates برای ما کمک میکنه که ما بتونیم محصول برای مشتری معرفی کنیم. یا مثلا یک نمونه سمپل برای مشتری با نرخش رای میکنیم. اینجا من کلیک میکنم بالای create estimate. به این شکل یک بخش آمد به نام estimate. اینجا ما آیتم داریم. آیتمش ما چی است؟ مثلا ما اینجا داریم یا به درد ما نمیخوره یک تا ما میخوایم بسازیم با چی باشه، مثلا پارت اینونتوری پارت باشه. آیتم ما چی است؟ LCD است به طور مثال. مثلا LCD دیگه اینجا چی است؟ سب آیتم داره. اگر داشته باشه درج میکنی، نداشته باشه هیچ، یعنی زیر مجموعهش هست نیست. بخش manufacturers part number است. مثلا ما میگم محصول ما کمپانی چی است؟ دل است. یک LCD است دل داریم. و اینجا بخش enable یا بخش unit of measure است. واحد اندازه گیریش شما از قسمت تعیین میکنین. خوی بخش را ما قبلا کار کردیم. من یارا سریعا میرم. نظر به چی است؟ نظر به اینچ است. نکسش میگین کدام واحد اندازه گیری است؟ فوت است، اینچ است، چی است؟ میگم اینچ است. 32 اینچ میگن. پس اینم فینیش میکنیم. از اینجا محصولی ما با واحد اندازه گیری تعیین شده. از این قسمت بعضی دیسکریپشن نوت میگم. This is the new مثلا version of this LCD به این شکل. از این قسمت کاست چند آمده؟ میگم $500. این چی شده؟ آمده خودش. اینجا میره انشتا میکنم 64 اینچ است مثلا. اینجا دیگه بخش COGS اکاونت اما بر شما قبلا هم چی کردم یادآوری کردیم که یا محصولاتی هستن که به شکل cost of goods sold برای ما میاد یا اکاونتش امی بخش هستن و این مخفف هم مربوط همیست. دیگه در این قسمت از پیشی که شما مثلا خریداری کردین میگم حمید هستن. از اینجا بخش دیگه بنام سلز پرایس یا قیمتی که شما با فروش میرسانین. ما میگم قیمت فروش میرسانیم 6.5 است که هم $50 ازی شاید که هم چیشا مصرف گمرک شوا و مصارف ترانسپورتی و بعضی گپای دیگه شوا.
از اینجا تکس میگیرم، میگم بلیات چی هست، تکس پرداخت میشه. اینکام اکاونتش من میگم در کجا برم، مثلا اینکام اکاونت سلز. ایتم از inactive، اگر غیر فعال باشه ایره شما چی میکنین؟ درج میکنین. از اینجا اینجا چی است؟ بخشی مین است. من مثلا میگم که اگر به حد چند تومان، 5 تومانک مینش و بیشترینش چقدر؟ 10 تومان. مرا چی کنین؟ آگاهی بدین که ما دیگه فرمایش بدیم دیگه بیاین آن هند مثلا چقدر است؟ میگم آن هند ما حدود 100 دانه دارم. صحیح؟ اینجا هم چی است؟ قیمتش درج شده بینی تاریخ. ایران میگیم اوکی. یایش هم آل ایگنور میکنیم. یک مسئول اینجا برای ما درج شد بینی مشخصات. صحیح؟ اینجا کوانتیتیش یک دانه ما دادیم. صحیح؟ اگر خواستین شما تغییر داده میتونید. مثلا شما پیشنهاد میکنین که یک تاست یا 10 دانه است. 10 دانه ما دارم مثلا. اگر که میگیری 10 تاش هست. از اینجا کاستومر مسیج میتونید شما all work is complete. دیگه این قسمت هم out of state است. من میگم نه ایچی است قابل تکس می باشه. out of state یعنی تکس بالای زی وزن نشده باشه. دو تکس اینجا میین شما این قسمت سلز تکس آیتم اینجا چی میکنین؟ درج میکنین که ما درسایش خوانده بودیم. نه اینجا بخش تکس ریت است یا مو فیصدی که تکس گرفته میشه. خب به هر حال دیگه اینجا هم چی هست؟ قیمتش هست. این قدر. اگر که تعداد آیتم زیاد باشه اینجا هم چی میشه؟ زیاد میشه. بخشی چی هست؟ استیمیت هست. یک تا اینجا آمده دیت و تاریخ و بعضی گپای دیگه ایش هست. ایره وقتی که درج کردین شما از این قسمت سیو نیو میگین یا سیو کلوزش میگین. ایره هم ایگنور آل صرف نظر کنن به این شکل. اینجاش یک استیمیت آمده بینی تاریخ و بینی مبلغ درج شده. من میگم که نه. ایره خب ما چی کردیم؟ استیمیت دادیم. وقتی که مشتری دوباره چی میته؟ انوایس میته. شما اینجا چی داریم؟ یک بخش داریم به نام کریت انوایس است و دیگه اینجا بخش کریت سلز آردرز است. بخش سلز آردر ها که می باشه از کی؟ مثلا از بخش نسیم خان، چرا که یکی هست مشتری هستن. دیگه در این قسمت بخش تمپلیت هست. من میگم از ما چی هست؟ کستومر سلز آردر می باشه، تاریخش هست. بخش سلز آردر نمبر هست، نامشو امو بعض چی هست؟ مشخصاتش هست. این قسمت هم شیب تو امی مال در کجا یادم چی میکنه؟ تحویل میگیرن. و بخش پرچیس آردر نمبر است. اگر شما خواستید دیدم اد کده میتونیم. آیتمیتان چی بود؟ من میگم LCD است. این قسمت یک دانه است. مثلا اگر خواستی چی داده؟ یک دانه آردر داده بود اگر یادتان باشه. اینجا میم all work is complete مثلا میمو داشته باشه اد کنیم. در غیر صورت هیچ. خب ایرم ما چی کار کردیم؟ درج کردیم. ایرم از اینجا چی کار میکنیم؟ سیو انکلوزش میکنیم. این بخش که هست غلطی میگیره که شما اسپلش مثلا غلط کردین. این قسمت شما ببینید یک دانه سلز آردر بینی تاریخ و بینی مبلغ هم چی شد؟ درج شده. اینجا کلی کارهای تان اینجا براتون لیست میکنم. ما باز میام این قسمت به بالای چی؟ بخش کاستومر. دیگه در این قسمت بخش سلز آردر فولفیلمنت ورک شیت است که این گزینه برای شما کمک میکنه شما از کلی جزئیات و موضوعات چی شوین؟ آگاه شوین. صحیح؟ ما قبلا هم ایره چه کردم؟ خوانده بودیم. صحیح که چند دانه مثلا انوایس است یا
نوعیتشان چی می باشه. خب اگر شما خواستین ایرا چیکار میکنین؟ تک میکنین و ایرا پرینت میکنین. خب اما میگم که نیاز نیست برازیم از این قسم دیره کلوز. دوباره میگم بالای کستومر. از اینجا ما شما کریت اینوایس است. اینا باید ایرا چیکار کنیم؟ اینوایس بکنیم. از کی بود؟ برای نسیم خان بیل تو کریت اینوایس فرام استیمیتس است. آیا شما از امو استیمیتی که داده یک دونه اینوایس میخواین جور کنین؟ من میگم بله. اینجا یک دونه استیمیت دادگی است نه؟ ایرا شما چیکار میکنین؟ اوکی. خب ایرام چی باشه؟ به شکل 100% اوکی. اینجا میگه که یک دونه LCD است بین مشخصات اینی قیمت دیگه. خب اینی توتال همگیش اینجا چی شده؟ درج شدگی است دیگه. یا هم چی هست؟ مسیج و بعضی گپای دیگه هست. اینا ما شما چی کار کردیم؟ درج کردیم اینجا دیگه. قیمت و مبلغ همگیش اینجا درج شدگی است. اینا میگیم سیو اینکلوز. بازم ما آمده چی کرده؟ غلطی ما را کشیده است. یا هم چی شد؟ درج شد. حالا شما ببینید که اینوایس ما اینا یک دانه اینوایس هست با قیمت چند؟ $650. اینجا برای ما اکاونت ریسیویبل شده است به این تاریخ یک دانه. اگر شما مقدارش بیشتر بکنین او چی میشه؟ بیشتر میشه. و اینجا بلانسی آدم چی است؟ توتالش این قدر است که آدم باید بپردازه. میم اینجا در بخش کستومر اینجا ما شما کریت بچ اینوایس است. شما میتونین توسط این گزینه برای چندین کستومرای خود همین بخش چیزا بخش اینوایس اد بکنین. این به شکل چی بود؟ به شکل تک فردی یا انفرادی بود و این بخش چی هست؟ جمعی یا کلیش هست. اینجا ادش میکنین اوکی میگین. اینجا برای شما میایه چند نفر است مثلا این قدر است. اگر زیاد باشه خلوق فور میکنی اینجا سرچ میکنی که مثلا کی باشه برای شما تک میکنین. اگر گفتی کلیر از حالت خارج میشه. حالا سکه یک نفر از بالاخره آل فیلد هم اینجا چی شده؟ درج شدگی است. من میگم مثلا امین نسیم خان باشه. اگر دیگه کس بود اد کرده میری زیاد میشه. مثلا برای کی شما یک دونه اینوایس اد میکنین و اینجا بخش بیلینگ گروپ هست که شما میتونین که یک دونه بیلینگ گروپ جور کنین. اینو میگم مثلا به نام گود کاستومر سایست. این گروپ به نام مشتری های خوب ماندم من. صحیح؟ هر وقتی که میخواستین این رو چه کنین؟ اد کنین. دیگه سیو گروپ گفتین سیو میشه. ایرام من میم از قسمت نکس میگم. اینجا گفته که you may change the bill group. من میگم یس. اگر خواسته باشین تغییر داده میتونیم. اینجا کوانتیتی چند تا باشه چی باشه مثلا من میگم LCD است. اینجا شما نظر به تاریخ را تعیین کرده میتونین. خب اینجا توتالش و کلی گپایش است. یا شما میفهمین نیاز به توضیحات نیست. ایران ما شما نکس میکنیم. این قسمت حالا یک دانه مشتری است یک تا آمده. اگر بیشتر میبود بیشتر آمد میشد. فقط چی میگین؟ کریت اینوایس میکنین. اینوایس ازی جور میشه. ما برای نسیم خان جور کردیم دیگه درست است. حالا دیگه نیاز نیست. ایرا چی میکنی؟ کینسل میکنی. سایز با مجرد که با کریت اینوایس بگوین این جور میشه. خب کینسل. دیگه میریم یک قسمت بالای کستومر. از اون پایینتر ما شما یک بخش داریم به نام انتر سلز ریسیپت.
این گزینه را ما شما شکل کار میکنیم که محصول خریداری شده و پولش امو لحظه پرداخت شده. پولش توسط چی پرداخت کردم؟ میگم که نقده یا کش. آیتم چی است؟ LCD است مثلا. اینجا کوینتیتیش چی است؟ چند دانه است؟ من میگم دو تاست. حالا شما ببینید که 6000 چند است؟ 650 را پس دو تایش این قدر میشه، یک دانش این قدر و یونیت میجورش هم اینچ است. خب به هر حال یا ما چه از این میگم سیو اینکلوز. این به شکل عاد شد برای ما شما. صحیح؟ ما شما با قیمت $1300 یک دانه چی را فروختیم؟ اینجا سلز ریسیپت کردیم نه یک دانه. و هم چی از ان دیپوزیت از فاند، ان دیپوزیت فاند در ما شما کار کردیم. خب دیگه اینجا ما شما یک بخش دیگه داریم به نام ریسیو پیمنتس است. حالی ما شما خو بعضی چیزها را دادیم نه، حالی وقتش است که ریسیو کنیم چه پیمنت ها را. این یک قسمت من شما کی است؟ نسیم خان است به طور مثال. پولش چک است، کردیت کارت میته یا چی میته. اینجا بعضی چیزهای دیگه هم اگر که باشه عد کردم میتونیم. من میگم کش باشه، سوری من میگم کش باشه یا آمد در شرکت در دفتر نقده قرض خود پرداخت کنه. پیمنت اماونت یا آدم چند است قرض ارزی مثلا 10001 است 650 رو دیگه است. من میگم یه آدم همی 10000 خود چی میکنه پرداخت میکنه مثلا ایرا میارز کنید. یا به طور مثال ایشان میگم که چی میکنه پرداخت میکنه. مجموعه چیش اما دوی ازی آلی چند شده گیسته بینی قیمت شده دیگه هم چی هست؟ نمبرش هست و دیگه جزئیاتش اینجا درد شده گیسته. خب از اینجا شما ایره سیوین کلوز کردن میتونید. آلی ببینید که حساب یادم چند شد. آیا قضا را دیگه از ما؟ دیگه اما قضا نیست. کریدیت چارجز به قیمت خواه این دیگه چیز هست. فقط ما شما چی کار کردیم؟ یه آدم پرداخت کرده ریسیویبل خواه و چی مبلغ بوده؟ 10650 بوده. صحیح؟ دیگه بخش ریسیو پیمنت بود. انشالله درسای بعدی در روزی بعد کار میکنیم. به امروز همه کافی است. موفق باشید.